با سلام خدمت همه دوستای عزیز، به ویدیوی جدید من خوش اومدین. توی این قسمت میخوام اخبارهای داغ بیت کوین رو بهتون بگم که خیلی امروز روز خوبی برای بیت کوین بود. بچه قبل از شروع خوشحال میشم دکمه لایک و سابسکرایب و زنگوله رو بزنین و اگه کامنتی چیزی بود حتما نظرتون رو بهم بگین، نظری چیزی، انتقادی چیزی بود. خب بچه ها، اخبار اول در مورد کنگره بیت کوین بود که توی کشور سالوادور قرار بود تصویب بشه. همونجور که میدونین دو روز پیش اخبار رو من براتون خوندم که رئیس جمهور سالوادور قرار بود یه لایحه رو تصویب کنه که امروز خدا رو شکر تصویب شد و رأی اکثریت رو گرفت و دیگه از الان به بعد بیت کوین پول رسمی کشور سالوادور شد که این خبر خیلی خوبی برای بیت کوین است. دوستان، همینجور که میدونین اخبار فاندامنتال اثرش بلند مدت و یا میان مدت است. اینجور نیست که مثلا امروز بیت کوین پول رسمی یک کشور توی آمریکای جنوبی بشه و فردا قیمتش 30-40% بره بالا. نه، توی بلند مدت و یا میان مدت اثر خودش رو نشون میده. خب این از خبر اول. و همینجور نایب بوکله، رئیس جمهور سالوادور، چند ساعت پیش خبرش رو اعلام کرد که رأی اکثریت 62 از 84 نفر رو گرفته و بیت کوین از الان به بعد پول کشورش حساب میشه، که این خبر خیلی خوبیه. بچه‌ها، یه نکته مهم دیگه هم در مورد این لایحه این بود که آقای نایب گفته بود که پذیرش بیت کوین باید به صورت 100% الزامی برای شرکت ها باشه. یعنی الان شما اگه بخواید برید خرید رو انجام بدین، تا این بخواد قوانینش انجام بشه یکم طول میکشه. مثلا تا یه ماه دیگه اگه بخواید برید مغازه یا هر سازمانی، هر شرکتی، اگه بیت کوین رو بهشون برای روش پرداخت پیشنهاد بدین 100% باید قبول کنن و مالیات هم نه از شما گرفته میشه و نه از همون شرکت. پس این خیلی خبر خوبی بود که کلن رأی 62 و 84 رو به خودش اختصاص داده. خب خبر بعدی هم، خب اینم از ویدیوش که تصویب شد و مردم همینجور که میبینین سیاست مدارها خوشحال و دارن دست میزنن، افتخار هم میکنن که جز اولین کشور توی دنیا هستن که این پول به پول رسمی شناخته شد، که این خیلی خبر فاندامنتال قوی که چه عرض کنم، بیشتر از قویه. خب آقای لارک داویس هم، یکی از معروفترین تحلیلگرای ارزهای دیجیتال، گفته که کشور بعدی چه کشوری خواهد بود که بیت کوین رو به رسمیت بشناسه. همینجور که میدونید تو جواب نوشتن نیوزلند، آمریکا نوشته. خب بچه‌ها، خبر بعدی اینه که توی توییتی جداگونه رئیس جمهور سالوادور اعلام کرد که این دولت قصد داره که اقامت دائمی رو به کارآفرینان و یا سرمایه‌گذارهای ارزهای دیجیتال اختصاص بده و همچنین گفته هر کسی که 3 تا بیت کوین داشته باشه میتونه اقامت دائمی این کشور رو بگیره، که این خبر خیلی خوبی است چون واحد پولی این کشور دلاره و یه جورایی به نفع بازار کریپتو است. و اینجور هم نیست که بگیم مثلا کشورشون ارزش پولشون پایینه پس اومدن کریپتو رو به عنوان یه پول به رسمیت بشناسن. نه، واحد پولشون دلار هست پس ارزش پول کشورشون زیاده. خب بچه ها، اخبار بعدی در مورد کشور مکزیک هست که امروز صبح
یکی از نمایندگان مجلس مکزیک خبر داد که خبرهایی میخواد تصویب بشه که این کشور ارزهای دیجیتال رو بپذیره. که گفته لایحه‌اش رو در دست ساخت است و به زودی به مجلس ارائه میشه. بچه اگر ارائه بشه و بر اساس رأی گیری قبول بشه، پس مکزیک هم دومین کشور برای پذیرش بیت کوین هست، که این اخبار خیلی مثبتی است. پس این یک حرکت خیلی مثبت برای بازار هستش که اولین کشور استارتش رو خورد دیگه، بعد کشورهای بعدی هم در طول زمان، حالا نمیدونم 1 سال 2 سال هر چی باشه، دیگه باید کم کم توی کار بیان. پس کشور دومم فعلا هنوز قطعی نشده، کشور مکزیکو است. همشون هم آمریکای جنوبی هستن. خب بچه، خبر بعدی در مورد مایکرو استراتژی است. همونجور که توی ویدیوی 2 روز پیش گفتم، این شرکت قرار بود 400 میلیون دلار بیت کوین بخره. بعد امروز صبح اومد اونو تصدیق کرد و گفت که میخوام استقراض خودم رو برای خرید بیت کوین بیشتر کنم و اون رو به 500 دلار افزایش داد. بعد پیش خبر دیگه اومد که اون 500 میلیون دلار دومی هم که قرار بود بیت کوین بخره، اون رو تصدیق میکنه و به 1.6 بیلیون دلار میرسونتش. پس بچه، روز اول اومد گفت من 400 میلیون دلار میخوام بیت کوین بخرم، بعد دیروز صبح اومد گفتش که من میخوام اونو به 500 تا افزایش بدم، و همین 1 ساعت پیش اومد گفتش که من میخوام اونو 4 برابر تقریبا کنم و اون رو تقریبا به نسبت خرید اولیش 4 برابر کرد. یعنی از 400 میلیون دلار اونو کرد به 1.6 بیلیون دلار یا 1.6 میلیارد دلار، که این خبر خیلی خوبی هستش برای بیت کوین، البته در بلند مدت. خب بچه، خبر آخر امروزم اینه که در مورد بیت کوین، البته یکی از تحلیلگرهای ارزهای دیجیتال اومده گفته که با توضیح و دلیل اومده گفته که احتمال رسیدن بیت کوین به 40,000 دلار بیشتر از 20,000 دلاره. اون اومده گفته که دلیل ریزش الان بیت کوین هم همش احساسات مردم تازه وارد هست، و گفته به همین زودی بازار گاوی همون سعودی شروع میشه. پس اگه شما میخواین اقامت دائم آمریکای جنوبی رو بگیرید، یکی از کشورهای آمریکای جنوبی، با 3 تا بیت کوین میتونین برین اقامت دائم رو بگیرین. که این خبر خیلی خبر خوب و فاندامنتال بی نهایت قوی است. خب بچه ها، تو این ویدیو سعی کردم اخبارهای مهم جدید بیت کوین رو خدمتتون اعلام کنم. راستش رو بخواین، من روزانه حدود 5-6 ساعت اخبار فاندامنتال رو دنبال میکنم. اخبارهایی که مهم هستن رو دوست دارم با شما به اشتراک بذارم. پس یه جوری با دیدن این ویدیوهایی که من دارم براتون میگیرم، به صورت 10 دقیقه یا 12-15 دقیقه میتونید اخبارهای مهم کل بازار رو بررسی کنین. یعنی یه جورایی دارین وقت خودتون صرف جویی میکنین. پس روزانه اگه 10 دقیقه یا 15 دقیقه وقتتون رو به من بدین، مطمئن باشین تو طول چند ماه کل پروژه و اخبار باهاتون آشنا میشه و اونو و بازار رو میتونین بهتر لمس کنین. برای همین تصمیم گرفتم هم یه جورایی خودم بیام ویدیو بسازم و هم یه جورایی به شما کمک کرده باشم که صرفه جویی تو وقتتون کنین. که شما اگه مثلا کاری یا سرتون شلوغه یا وقتتون آزاد نیست، و با دیدن ویدیوهای 10 تا 15 دقیقه من بتونین از کل اخبار کریپتو مطلع بشین. چون بعضی سرشون شلوغه یا کاری زیادی میکنن یا مشاغل کاری زیادی دارن، وقت نمیکنن بیان روزی 5-6 ساعت اخبار دنبال کنن. پس من به صورت ویدیو روزانه
بهترین اخبارها رو سعی میکنم براتون تو قالب ویدیو بذارم. خب بچه ها، اگه نظری، چیزی، کامنتی، انتقادی، چیزی هست خوشحال میشم توی بخش کامنت اعلام کنین. و تا ویدیو فردا، خدا نگهدار.